روش‌های شناسایی زنان و دختران خطرناک. این تایپ‌ها برای سلامت روان شما خطرناکند. به نام خالق عشق، سلام به تو لاورایی عزیز و به همه قهرمانانی که برای ساختن یک رابطه سالم و معنادار ارزش قائلند. من حسین رادی هستم، مشاور و مدرس روابط عاطفی و امروز اینجام تا با هم سفری اکتشافی به قلب یکی از حیاتی ترین موضوعات داشته باشیم. شناخت اون دسته از زنایی که میتونن ناخواسته زندگی عاطفی شما رو به چالش بکشن. اگه آماده اید تا با آگاهی بیشتر انتخابی هوشمندانه تر داشته باشین، تا انتهای این ویدیو با من همراه باشین. تصور کنید وارد رابطه‌ای شدید که ابتدا همه چیز رویایی به نظر میرسه، اما به تدریج احساس میکنید انرژی شما تحلیل رفته، عزت نفستون آسیب دیده و توی باتلاقی از سردرگمی و نارضایتی گیر افتادین. این دقیقاً همون چیزیه که میخوایم از اون جلوگیری بکنیم. شناخت ویژگی‌های خاصی که میتونن نشون دهنده رابطه سمی باشن. اولین و مهمترین گام برای محافظت از قلب و آرامش شما اینه: میخوام با خودتون صادق باشین و با شجاعت به رابطه فعلی یا گذشته‌تون نگاه بکنین. این لیست رو مرور کنید و اگه نشونه‌هایی از این الگوها که میگم وجود داشت، تو کامنت ها بگو چطور حلش کردی یا باهاش کنار اومدی. ویژگی اول، بی‌ثباتی عاطفی و رفتارهای گیج کننده. یه گردباد احساسی که تو رو نابود میکنه. اون امروز شما رو مرکز جهان قرار میده و با عشق و هدیه از شما استقبال میکنه، اما فردا بدون هیچ دلیل مشخصی ناپدید میشه. پیاماتون رو بی‌پاسخ میذاره و یا حتی وجود احساساتش به شما رو انکار میکنه. این یه نوسان شدیده، نشونه بارز عدم بلوغ عاطفی و یکی از قوی ترین نشونه های یه رابطه آزاردهنده است. میدونید چرا این رفتار آسیب زننده است؟ یک، چون شما رو دچار تردید نسبت به خودتون میکنه. شروع میکنید به این فکر کنید که شاید تقصیر من بوده، شاید زیادی توقع داشتم، شاید حرفی زدم که نباید میزدم. این همون نقطه آغاز شکستن عزت نفس توه. اما شماره دو، اعتمادت رو به کل نابود میکنه. چطوری میتونیم به کسی اعتماد بکنیم که امروز هست ولی فردا نیست؟ این عدم اطمینان بنیان همه رابطه‌های سالم رو ویران میکنه. اما شماره 3 شما رو تو حالت اضطراب انتظار دائمی قرار میده. همیشه تو حالتی از استرس هستید که نکنه بازم اون صحنه تکرار بشه. این حالت انرژی روانی شما رو به طور کامل تخلیه میکنه. اما پشت این ماسک چه خبره؟ این رفتار اغلب ریشه توی مشکلات عمیق روانشناسی داره. مشکلاتی مثل ترس از صمیمیت، مشکلات هویتی یا حتی ویژگی‌های شخصیت خودشیفته. این آدم‌ها نمیتونن یه تصویر ثابت و یکپارچه‌ای از خودشون و احساساتشون ارائه بدن. اون خودش درگیر بی‌ثباتی درونیه. اما چطوری خودتون رو نجات بدین؟ شماره 1، واقعیت رو بپذیرین. قبول کنین که این الگو یه الگوی رفتاریه، نه یه استثناء. قرار نیست با گذشت زمان بهتر بشه. شماره 2، حد و مرز تعیین کنین. بهش بگین که این رفتار براتون قابل قبول نیست. اگه تمایل به تغییر نداره، بهترین کار فاصله گرفتنه. شماره 3، به واقعیت‌ها تمرکز بکنید، نه به قولایی که داده. اون چیزی رو که می‌بینید باور کنید، نه اون چیزی که میشنوید. عمل همیشه از کلمات قدرتمندتره. این گردباد عاطفی فقط زمانی تموم میشه که شما دست از تلاش برای کنترل اون بکشین و از مسیر خارج بشین. یادتون باشه عشق واقعی هرگز شبیه یه بازی قایم موشک بازی روانی نیست. عشق باید آرامش بخش، قابل پیش بینی و امن باشه. بریم سراغ ویژگی دوم این خانوما: تمرکز افراطی روی مادیات و وضعیت مالی شما. تصور بکنید یه مسابقه شغلی خیلی عجیب رفتید. مسابقه که نه درباره مهارت و شخصیت شما، بلکه فقط درباره عدد موجودی حساب بانکی شما، مدل ماشین و متراژ خونه شماست. اگه یکی از اولین پرسش‌ها یا معیارهای اصلی اون خانم برای ادامه رابطه همین موارد باشه، این یه هشدار قرمز بزرگه. این رفتار نشون میده که به داشته‌های شما علاقه داره، نه به هستی و ذات شما. یه رابطه اصیل و عمیق هرگز نباید به پایه چک و ترازنامه و صورت‌های مالی بنا بشه. این رابطه بیشتر شبیه معامله است تا پیوند. حتی اوایل رابطه ممکنه با ظرافت خیلی زیادی این سوالات رو ازت بپرسه، اما مرور زمان معیاراشو مستقیم و بی‌پرده بهت اعلام میکنه. مثلا میگه حقوقت چقدره؟ چه برنامه‌ای برای خرید خونه داری؟ ماشینتو کی عوض میکنی؟
براش چیزی مهمه که نشون دهنده موفقیت شما توی زندگیتون باشه. مثلا ماشین خوب، خونه مجلل، برند لباس، نه شخصیت شما و صداقت و مهربونی و ارزش‌های درونیتون. شما تو نظر اون یه پروژه سرمایه‌گذاری هستین، نه یه شریک عاطفی. حتی تمام برنامه‌ریزی‌های آینده از تاریخ‌های رمانتیک گرفته تا تعطیلات و حتی ازدواج تحت تاثیر چقدر خرجش میشه قرار داره. اگه بودجه کافی نباشه این برنامه‌ها رو به راحتی لغو میکنه. میدونید چرا این رابطه مثل یه بمب ساعتیه؟ چون عشق توی روزهای سخت ناپدید میشه. زندگی همیشه بر وفق مراد نیست. اگه یه روزی با شکست مالی، از دست دادن شغلت یا یه بحران اقتصادی مواجه بشی، این فرد به احتمال زیاد کنار شما نمیمونه، چون به داشته‌های شما عادت کرده، نه به خود شما. از طرف دیگه شما همیشه احساس میکنید یه صندوق پسنداز بی‌پایانین. همیشه احساس میکنید که زیر ذره‌بینین و باید بیشتر به دست بیارین تا محبت و توجه اون رو حفظ کنیم. این احساس هرگز تموم نمیشه. همچنین ارزش ذاتی شما رو نادیده میگیره. اون هرگز شما رو برای اون چه که واقعا هستین با تمام رویاها، ترسا، استعدادا و کمبوداتون نمیبینه. این موضوع به تدریج عزت نفس شما رو از بین میبره و شما رو به یه تأمین کننده مالی تقلیل میده. ریشه این رفتار چیه؟ این حالت اغلب ریشه توی ناامنی عمیق مالی به خاطر کمبودای مالی گذشته‌اش داره، یا تربیت مادیگرایی که قبلا داشته تو کودکیش، یا ارزش‌های تحریف شده‌ای که توی زندگیش داشته. این آدم ممکنه عشق رو با ارائه مادیات مساوی بدونه یا باور داشته باشه که امنیت فقط از طریق ثروت به دست میاد. اما چطوری از خودتون محافظت بکنین؟ به ندای درونی خودتون گوش بدین. اگر از همون ابتدا احساس کردید که به عنوان یه چک پول دیده میشین، احتمالاً همینطوره. این احساس رو نادیده نگیرین. حدود خودتون رو مشخص بکنین. واضح اعلام بکنید که رابطه شما بر اساس معیارهای مالی پیش نمیره. جالبه بدونید واکنش اون به این صحبت شما خیلی چیزا رو نشون میده. ببینید واکنشش چیه. همچنین سوالات متقابل بپرسید. ازش بپرسین برات چه چیزایی توی رابطه واقعا مهمه، یا اینکه اینطوری ازش بپرسین عشق تو نظر تو چه معنایی داره. پاسخ اون به شما نشون میده که به چه چیزی اهمیت میده. میتونید هم ارزش‌های خودتون رو ارزیابی بکنید. آیا شما به دنبال یه شریک زندگی هستید که عشق و وفاداری رو تو اولویت قرار بده، یا یه کسی رو میخواد که وضعیت مالی خاصی داشته باشه؟ شاید اگه این کارو بکنین دلیل جذب اون آدم مشخص بشه و شاید هم خودت باعث شدی شخصیتش اینجوری بشه. یادت باشه عشق واقعی اینطوری میگه ما همه چیزو با هم میسازیم، نه اینکه بگه تو چه چیزی داری که به من بدی. شما شریک زندگی هستید، نه یه دستگاه خودپرداز. یه رابطه سالم بر پایه احترام متقابل، عشق بی قید و شرط و حمایت عاطفی بنا شده، نه بر اساس رقم حقوق و موتور ماشین. اما ویژگی سوم، انرژی خاری و قرقرویی دائمی. رابطه‌ای که باتری روحتون رو خالی میکنه. تصور بکنید یه باتری پر انرژی که هر بار بعد یه تماس تلفنی یا ملاقات کاملا